حل مشکل ریگ کاراکتر موقعی که شما میاد مدلتون رو روی گزینه ویت اتوماتیک ویت میذارید با یک همچین پیغامی مواجه میشید. سلام، من آریان هستم و خوش اومدید به یک ویدیو آموزشی دیگه. این قسمت خیلی مهمه. 3 مرحله وجود داره که شما باید انجام بدید که سومیش دیگه جوابه. یعنی شما مراحل اول و دوم رو که انجام بدید، اگر به نتیجه نرسیدید دیگه سومین گزینه رو که انجام بدین قطعا به نتیجه میرسید. پس به ترتیب مراحل رو دنبال کنید و ویدیو رو تا آخر تماشا کنید. خب بریم که روی این کاراکتر انسان کار کنیم. من این مدل رو انتخاب کردم چون هفته آینده میخوام این سبک ویدیوهایی که میان کاراکتر رو توصیف میکنن، اون حجم عضله و اون نشون دادن ست های تمرینی برای تولید محتوایی که توی کلیپ اینطوری هست و این روزام ترند شده و شما احتمالاً دیدید، این رو میخوام که هفته آینده براتون بذارم. خب برای این میبینیم که همینجا حجم پلیگون خیلی زیادی رو داره. مرحله اول خب من بیام یه آرمچر بیارم، مثلا همین هیومنی که اینجا هست و از این بخش ویوپورت دیسپلی اینو بذارم روی اینفرانت. الان نمیخوام تنظیم کنم جای قرارگیری محل استخون روی بافت بدنشو. خب میخوام اینجا بهتون نشون بدم که این اروری که اینجا وجود داره. کنترل پی رو میزنم، ویت اتوماتیک ویت، میبینیم که با همچین پیغامی مواجه میشیم. خب من کنترل زد میزنم. توی مرحله اول بذار اینو هایدش کنم. ببین تب رو میزنی، وارد ادیت بود میشی. همینجا میام و ام رو از روی کیبورد میزنم، مرج بای دیستنس رو از اینجا میزنم. ببین حالا اینجا زده 0 ورتکس. خب اگر مدلتون ایرادی داشته باشه این پایین تعداد ورتکس ها رو میزنن که چه تعدادی رو اومده تصحیح کرده. هدفش جوش دادن ورتکس های نزدیک به همه. این ابزار برای تمیز کردن رو مش به کار میره. وقتی 2 یا چند ورتکس رو خیلی نزدیک هم هستن، مثلا بعد از اتصال دو تا مدل یا میرور کردن، شما از طریق ادیت مود که وارد میشید میتونید همه ورتکس ها رو انتخاب کنید و گزینه مرج بای دیستنس رو بزنید. خب این روش اول، اینو انجام میدید. روش دوم با استفاده از ابزار مودیفایر هست. من توی سرچ میکنم دسیمیت و روی کاراکترم با توجه به اینکه پالیگون خیلی زیادی داره و سنگین هست، هدف دسیمیت کاهش تعداد پالیگون ها یا همون فیس هاش هست. برای سبک کردن مدل میاد و مش رو آنالیز میکنه و با حفظ ظاهر کلی مدل تعداد فیس ها رو کم میکنه. یعنی بدون اینکه شکل کلی ساختار مدل خراب بشه، سطوح اضافه رو حذف میکنه که 3 تا حالت داره و بیشترین کاربردش هم روی کلاپس هست. خب مقدار عددی رو میذارم روی 0.4. میخوام 2 بار دسیمیت رو انجام بدم. یه وقتا بار اول جواب نمیده و دقتم کنید که خیلی هم نباید کاهشش بدیم که این بافت مشه همچین به هم نخوره. خب من روی اپلای میزنم و بار دوم هم همون دسیمیت رو میارم، این بار روی 0.2 میذارم. اینجا هم اپلای رو براش قرار میدم. خب 82,000 تا فیس شد. قبل از اینکه من دسیمیت رو روش اعمال کنم فکر کنم 885,000 تا بود. نزدیک 1 میلیون پالیگون فیس روی مدل قرار داشت. خب حالا بیام این رو کنترل پی و ویت اتوماتیک ویت رو بزنم، دیگه اون پیامه واسه من نمیاد. بله میبینم که استخوان گذاری روی کاراکتر با موفقیت انجام شد. الان من برم روی پوز مود. حالا تنظیم نشده ولی کلا میتونم دست و پاها رو حرکت بدم. کنترل زد بزنم و برگردم تا قبل از عملیات استخوان گذاری. روش سوم، آخرین مرحله، اگر این مراحل هم برای شما جواب نداد دیگه این قطعا عمل میکنه. اونم اینه که شما میاید، بذار همه رو من یه لحظه پاک کنم، دوباره این مدل رو بیارم چون اونو اصلاح کردم. دوباره این رو بیاریم که فیسش هم زیاده، همون 885 تا بود. خب از آرمچر دوباره همون انسان رو بیاریم و اینفرانت، اینو دیگه تنظیمش کنیم. من توی ادیت مود بریم دستا رو تنظیم کنیم روی بافت. بذار 2 تا پنجره، یکم از این طرف. اینا رو هایت کنم که الان تمرکز کنیم فقط روی دست. خب کنترل ال، روتیشن،
این دقیق تنظیم بشه اینجا. انگشت اشاره. خب این از تنظیم دست‌ها. من حالت تقارن رو فعال کردم که تغییراتی که اینور میدم همزمان روی دست راستش هم انجام بشه. الان من رو دست چپش بودیم، آلت اچ رو بزنیم بقیه‌اش هم بیاد. برای تنظیم استخون پا بیاریم عقب‌تر. ببین دقت کنید که زانو همیشه یه خورده باید به سمت جلو خم باشه. خب بقیه چیزا تنظیمه. این البته ما نمیخوایم الان ریگ صورت رو اینجا داشته باشیم، ولی خب این هم یه خورده تنظیم کنیم. این از دماغش و برای چشا. گوشش هم بیاد اینجا یه خورده کوچیک‌تر. خب حتما چون من استخون رو اسکیل کردم، پس اپلایش باید کنم. اپلای اسکیل رو میزنم. الان روی کنترل پی و ویت اتوماتیک ویت بزنم، خب قاعدتا همون ارور بون هیت ویتینگ رو اینجا میبینیم. خب توی این روش دقت کنید که من یک بار ویت اتوماتیک ویت رو زدم. خب یعنی الان من دارم این استخونه رو حرکت میدم چسبیده به پوست این کاراکتر. پس دقت کنید برای اسکیل کردن، برای بزرگ نمایی کردن، من روی استخون زدم و میام اس رو میزنم، یک رو میزنم، دو بار صفر رو میزنم. خب ببین باید خیلی بزرگ بشه. زوم اوت میکنم و دوباره میام همون کار رو، یعنی کنترل پی رو میزنم، یک بار دیگه ویت اتوماتیک ویت رو میزنم که دوباره این کار رو برای من انجام بده. بعد از اینکه این کار رو انجام بدید هنوز چیزی درست نشده، اما مدل خیلی ریز میشه. ببینید این کاراکترمون هست و این هم استخون هست، خیلی ریز میشه. شما میاد اینجا آلت اس رو میزنید و این دوباره استخون کوچیک‌تر میشه. بذار نقطه رو بزنم که آره مجدد ویومون ست بشه و استخون رو که آلت اس رو میزنید کوچیک‌تر میشه. حالا روی کاراکتر میزنید و آلت پی رو میزنید اینجا کلر پرنت که هم اندازه با استخونی بشه که شما آلت اس رو زدید، از اون بزرگ نمایش کمتر کردید. حالا اینجا شما میاید روی کاراکتر و بعد روی استخون کنترل پی رو میزنید، میشه هم ویت امتی گروپ رو بزنید و هم آرمیچر دیفورم. این رو که بزنید دیگه براتون اوکی میشه. الان ببین با توجه به اینکه همون پالیگانا همون فیس 885000 خورده ای بود که در حالت معمولی میمدم استخوان گذاریش میکردم، ریگش میکردم و ارور میداد، حالا اینجا با بزرگ نمایی کوچیک نمایی الان ببین بیام روتیشن رو انجام بدم. البته خب مشه توی کاراکتر خیلی پالیگانش زیاده خورده، اینجا کند داره انجام میشه. میبینیم که ریگ کاراکتر به درستی انجام شده. اما به نظر خودم توی همچین مدلی که ساب دیوایت بالایی داره، پالیگان زیادی داره، من همون میام دسیمیت رو حتما انجام میدم، چون الان خیلی سنگینه. من ریگش هم کنم خیلی کند برای من انجام میده و من انقدر احتیاج ندارم به این که 1,000,000 اینجا فیس داشته باشم. پس من همون دوبار دسیمیت سبکسازی مش رو توی کاراکتر انجام میدم و برای این هم چون ما اومدیم از این آرمیچره و ریگفای هیومن استفاده کردیم، اینجا یه گزینه داره جنریت ریگ. این رو بزنم، فکر کنم اپلای اسکیل کرده بودم. آره یادتون باشه که قبل از اینکه جنریت ریگ رو بزنید حتما از استخونه اپلای اسکیل کرده باشید که وقتی اینو میزنید دیگه این جهت فلش ها هم اندازه با استخوان و کاراکترتون تنظیم بشه. خب وقتی اینو میاریم من این رو میتونم هایت کنم و با این مچش کنم، یعنی کنترل پی رو بزنم و ویت اتوماتیک ویت. خب الان من توی پوز مود که برم این راحت تره. یه سری هندلا داره
که به راحتی میتونیم دست و پا و کمر رو جاهای مختلف کاراکتر رو خیلی نرمتر و بهینه‌تر و آسونتر حرکتش رو انجام میده. ببین این مثلا برای قسمت زانو و پا، بذار بیارمش جلو. این کارو که انجام بدیم حرفه‌ای‌تر میتونیم کنترل داشته باشیم برای انیمیشن. خب من میخوام یک لباسی هم تن کاراکتر باشه و یه مدل شورت رو اینجا بیاریم. اینو من تنظیم کنم. میخوام تو این ویدیو هم بهتون نشون بدم که چجوری یه لباس رو تن مدل کنیم که با حرکت، یعنی دیفرم شدن بدنش، این هم حرکت داشته باشه. بذار اینو من یه تنظیم کنم. ببین با استفاده از این ابزاره و توی حالت ادیت مود، البته باید توی حالت ادیت مود من اینو فعال کنم. ببین اون جاهایی که مثلا فرو رفتگی داره میام جی رو میزنم و اون شعاعش رو انتخاب میکنم که مثلا از کجا بخوام فرم این لباسش رو براش تنظیم کنم. ببین مثلا این قسمت پایین اینجا میخوام یه خورده بیاد بیرون. خب باید این رو کوچیک‌تر کنم که اینجوری تنظیم بشه، داخل پاش فرو نره. بعد از اینکه لباس رو با کاراکتر مچ کردید و تنظیم شد، اول روی لباس و بعد روی ریگ کاراکتر کنترل پی رو میزنم، گزینه ویت امپتی گروپس. توی مرحله بعد روی کاراکتر مدل سه‌بعدی و بعد روی لباس شیفت رو نگه می‌دارم. از این قسمت وارد ویت پینت میشم. روی گزینه ویتس و میام ترانسفر ویتس رو از اینجا انتخاب میکنم. بدون اینکه کلیک اضافه‌ای بزنم میام این بخش ترانسفر مش دیتا. سورس لیر رو اینجا روی، حالا برای شما به شکل پیش‌فرض روی اکتیو لیر، تغییرش میدید به بای نیم. این رو که شما تغییر بدین، دیتای مربوط به استخوان و ریگی که ما برای کاراکتر در نظر گرفتیم به لباس انتقال پیدا میکنه. و من الان روی پوز مود که برم، الان روی کمرش که بزنم، با حرکت کاراکتر این لباس هم برای ما ریگ شده. در واقع ما اومدیم اطلاعاتی که روی بافت مش خود کاراکتر بود، روی بدنش بود، رو هم به لباسش انتقال دادیم و با حرکت جاهای مختلف بدنش هم لباس کاراکتر به حرکت در میاد. اینم از آموزش این قسمت. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و توی قسمت کامنت نظراتتون برای من بنویسید. هفته بعد هم که اون ویدیویی که بهتون گفتم رو، آموزشش رو میذارم.